اگه عاشق طعم ترش هستی، آموزش این لواشک قوره رو تا آخر ببین. امروز قراره با قوره تازه یه لواشک خونگی و فوق‌العاده ترش درست کنم. سلام، امیدوارم سلامت باشید. خیلی خوش اومدید. بریم با هم دیگه مراحل تهیه این لواشک خوشمزه رو ببینیم. قوره ها رو از خوشه جدا میکنم. این کار رو با دقت انجام میدم که اون دم یا چوب های ریز به قوره باقی نمونه که در نهایت باعث تلخی لواشک نشه. طرز تهیه شوره قوره تخمیری رو داخل کانال چنگال سبز، کانال رژیمی گذاشتم براتون. دوست داشتید برید ببینید، درست بکنید و نظرتون رو اونجا برام بنویسید و برای حمایت از کانال خوشحال میشم که اونجا هم کانال رو سابسکرایب کنید تا در خدمتتون باشم. خب قوره ها رو شستم، میریزم داخل قابلمه. به ازای 2 کیلو قوره یه لیوان آب اضافه میکنم، میذارم روی حرارت متوسط. 30 دقیقه بمونه، چند دقیقه یه بار یه همین میزنم. قوره ها که نرم شد از روی حرارت بر میدارم و باید از صافی ردش کنیم. برای اینکه لواشکتون کاملا یک دست و بازاری بشه، بهترین روش اینه که بعد از پخت اون رو از صافی رد کنید تا دونه ها و پوست قوره کاملا جدا شه. خب کاملا نرم شد، از روی حرارت بر میدارم. بریم بریزیم داخل صافی. توی صافی که ریختید میتونید با گوشکوب یا با دست یا حتی همین پشت ملاقه‌ای که داخل صافی میریزید قوره ها رو به این صورت از صافی رد بکنید و بعد از اینکه تمام قوره ها رو به این شکل عصارش رو گرفتید، وقتشه که مجدد اون رو بذارید روی حرارت. پوست و دونه های قوره که روی صافی باقی میمونه رو بریزید داخل یک کیسه پارچه‌ای. با فشار دست کاملا عصاره اون رو بگیرید و به آب قوره‌ای که از صافی رد کردید اضافه کنید. دوست عزیزم، اگر این ویدیو براتون مفید و کاربردی بود لطفاً در پایان لایک کنید. اگر عضو کانال نیستید افتخار بدید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله اطلاع رسانی رو فعال کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی داشتم از اون مطلع بشید. ممنون. خب عصاره قوره رو گذاشتم روی حرارت و بهش 1 تا 2 قاشق چای خوری بسته به ذائقه خودتون نمک اضافه بکنید. حرارت هم متوسط باشه و اجازه میدم تا این عصاره قوره غلیظ شه. برای غلیظ شدنش هم تقریبا 1 ساعت و نیم روی حرارت بود تا به این حد از غلظت رسید. از روی حرارت بر میدارم و توی سینی نچسب میریزم. مایه لواشک رو خیلی زیاد و ضخیم داخل سینی نریزید که زمان خشک شدنش طولانی نشه. تقریبا 2 تا سینی شد. من این مقدار مایه رو 2 تا سینی کردم. مجدد از روی اون یکی سینی بر میدارم، میریزم توی سینی دیگه. چون این مقداری که ریختم پهنای لواشک رو خیلی زیاد میکرد و زمان خشک شدنش هم بیشتر میشه. توی این فاصله هم داخل قابلمه یا مایتاب به اندازه 1/3 آب بریزید، بذارید روی حرارت تا به نقطه جوش برسه. حرارت هم متوسط باشه و سینی که توش مایع لواشک ریختید روی دهنه اون قابلمه قرار بدید. حرارت حتما متوسط باشه که آروم آروم لواشک خشک بشه. اگه حرارت رو بالا ببرید یک باره لواشکتون میسوزه و ببینید داره خودش رو میگیره مایع لواشک و همطور که دیدید رنگ لواشک هم کاملا تغییر کرد. بعد از اینکه لبه ها کاملا خشک شد، اگر دیدید وسط لواشک هنوز رطوبت داره مشکلی نداره، از روی حرارت بردارید، نذارید لبه ها خیلی خشک شه. از روی حرارت بردارید، اجازه بدید یه چند ساعتی توی محیط بمونه تا کاملا خشک بشه، اون رطوبتی که به خاطر بودن روی بخار آب داره لواشک از بین بره. خب 4-5 ساعت سینی توی محیط آشپزخونه بود، کاملا خشک شد و لبه ها رو اول جدا کنید حتما، بعد کل لواشک رو از سینی بلند. خب فقط یه مطلبی که باید حتما بگم، این لواشک بی نهایت ترشه.
اگر نمیتونید تا این حد ترشی رو بخورید، تحمل کنید، زمانی که داره به غلظت میرسه مایه لواشک، میتونید یه مقدار به شکر اضافه کنید. ولی من لواشک ترش اون هم تا این حد رو خیلی دوست دارم و میتونم بگم که تنها لواشکیه که اینقدر خوشم اومد ازش و اولین بار بود درست میکردم و نتیجهش هم فوق العاده عالی شد و همونطور که دیدید به راحتی هم تونستیم در عرض چند ساعت بدون اینکه نگران باشیم توی بالکن بذاریم گرد و خاک بشینه روش یا حشره روی اون بشینه، توی خونه، توی محیط خونه و در عرض همونطور که گفتم چند ساعت تونستیم این لواشک خوشمزه رو درست کنیم. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم از آموزش امروز لذت برده باشید، خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعد خیلی مراقب خودتون باشید و خدایا رو نگهدارتون.